الان جون یه دختر به حرفای تو بسته است. شدیم مهره های شطرنج ترسناکی که اصلا معلوم نیست بین کی و کی هست. ممکنه بخوام وکالت متهمه رو قبول کنم. یعنی میخوای مقابل خانومت قرار بگیری؟ من فکر میکنم خود توت است. من بوی گند و متعفنش رو میشنوم. حامد اهل بازی کردنه. انقدر خوشگل برات بازی میکنه که تو یه جایی کم بیاری و اشتباه کنی. یه آتیشی واسهتون درست کنم. حامد دروغ و بو میکشه. یه مش کفدار که با دهن کف کرده بس نشستی تو جنازه این دختر رو بالای دار ببینی. کاش زودتر یه کاری بکنی این کابوس تموم شه. قصاص واسه شون یعنی عدالت.